با درود فراوان به همه شما عزیزان، برنامه رهایی خوش آمدید. من دکتر فرجان زینی، روان درمانگر و مشاور خانواده، در کنار دکتر ایرج شمسیان، مشاور اعتیاد و روانشناس هستن. حالتون خوبه؟ اجازه بدین منم سلام بکنم خدمت خود شما خانم دکتر فرجان زینی و همه عزیزانی که با ما هستن. خوشحالم که باز کنار هم هستیم و گفتگوی داریم در مورد مطالب مورد علاقه من، حالا اعتیاد و بهبودی و به هر حال اون چیزی که کار هر دوی ماست. دکتر، حداقل در امریکا میدونیم که درصد کسانی که اووردوز میکنن خیلی زیاده و مخصوصا هم به خاطر یک مقدار زیادی از داروهای سینتتیکی که به وجود میاد و چه فنتانالی که الان برای خیلی از کسایی که میرن دارن سعی میکنن که قرص بخرن از دراگ دیلرها و قرصهایی که دارن میخرن قرصهای خیلی بدی خواهد بود و در یک زمان اووردوز میکنن. حالا یه زمانی بودش که اووردوز کردن فرزند به خاطر مثلا وقتی که یک شخص کوکائین زیاد استفاده میکرد یا هروئین زیادی استفاده میکرد اتفاق میفته. الان به نظر نمیاد که مسئله به خاطر زیاد استفاده کردنه، بلکه استفاده کردن از یک داروی سمیه که در حقیقت داره این رو به وجود میاره و خیلی زیاد شده. من شاید هفته پیش با یک جوانی صحبت میکردم که میگفتش که در 2 ماه اخیر 3 تا از بهترین دوستانش که همسنینش بودن به خاطر اووردوز فوت کردن. و خب درد خیلی زیادی هست برای اشخاصی که میبینن که تمام کسانی که اطرافشون هستن به هر صورت یا دارن استفاده میکنن و به خاطر استفاده های مواد بد، نه به خاطر زیاد روی، این اتفاق داره میفته. تجربه شما چیه؟ من 100% موافقم. من همین خبرها رو شنیدم دیگه، بعد از این همه سال کار کردن متاسفانه یک کمی عادی شده. متاسفانه یک کمی سالهای اول من خیلی مشکل داشتم. باور کن بعضی از این خبرها، به خصوص اگه این عزیزان رو دیده بودم، خیلی رو مثلا مینداخت منو. ولی حالا دیگه آدم به هر چیزی عادت میکنه، به این موضوع عادت کردم، حواسم هست، یه چیزی گوشه مغزم به من میگه که خب همیشه این خطر هست، چه در مورد حالا مسئله خودم بوده، دیگران بوده، کسانی که مراجعه میکنن، همه. متاسفانه این هست و منم موافقم. این عجیب و غریب بودن مواد مخدری که امروز هست، این که ما دقیقاً حالا فرض کنین که اون چیزی که هست و شما یا قرصه، یه کسی که مثلا قرص زنکس میخوره یا قرص درد میخوره، دقیقاً میلیگرمش هم معلومه و حالا دیگه یه مقدار هر کی ظرفیت خودش رو پیدا میکنه، ممکنه یه ذره از اون بیشتر بخوره. خیلی وقتا داروهایی هست که دیگه الان مخصوصا با اومدن فنتانیل، فنتانیل رو خیلی چیزا میزنن. شما وید میتونی که یه ذره آغشته به فنتانیل باشه یا کوکائین یا حتی قرص های مثلا هر قرص ضد دردی، یه جایی میبینی که گفته میشه ببین یه ذره مثلا فنتانول داره که قوی ترش بکنه. یا به هر حال بعد اینکه ندونستن این آدما از اینکه اینا چی دارن استفاده میکنن و این حالا مخلوط خیلی وقتا استفاده میشه. شما فرض کنید کسی هروئینی باشه یا مواد مخدر مصرف بکنه، در کنار اون خیلی ها میبینیم که کرک کوکائین استفاده میکنن، کریستال مت استفاده میکنن یا یه داروی محرک هم استفاده میکنن. بعد شما وقتی یه داروی محرک به بدنت میرسونی، بدنت نمیدونه که چقدر مخدر توشه، آگاه نیستی، برای اینکه یه ذره از اون از بین میبره. و این مصرف کردن هر دو با هم خیلی وقتا باعث این مسئله میشه. و یه مسئله که خیلی اتفاق میفته، اصولا ما میدونیم مخصوصا کسانی که مخدر مصرف میکنن، هر چند وقتی یه بار حواس ترکم میکنن، هر چند وقتی یه بار یا به خواسته خودشون یا به خواسته خانواده دوروبر اطرافیان، یا میرن یه جا برای دیتاکس یا برای سمزدائی، یا میرن یه جا یه مدت میمونن که ترک میکنن میان بیرون. ولی در حقیقت اینا قصد ترک کردن نیست. در حقیقت مصرف که یه ذره زیاد میشه، میگن برم یه جا، حالا از این به بعد که بیام دیگه خیلی عاقلانه و درست و
و فرض کنین مثل یه جنتلمن مشروب میخورم یا مثل یه جنتلمن فرض کنین بعضی وقتا مواد میزنم، مثل آدمای دیگه، مثل بعضی دوستایی که دارم، اینا میزنن حالشون رو میکنن ولی خب زندگیشون هم میکنن. من چرا نمیتونم؟ من الان افتادم توش، اگه برم ترک کنم از این به بعد مثل اونا میشم. و این یک خیال واهیه که خود آدمهایی که اعتیاد دارن دارن، و خیلی وقتا خانواده هاشون هم متاسفانه همین فکر رو میکنن. یعنی خانواده ها هم، من خیلی وقتا دیدم از کسانی که میرن ترک میکنن میان، میرن ترک میکنن میان، و این به بدن رسیدن نرسیدن، رسیدن نرسیدن، بعد خب این تفکر نمیدونن که ظرفیت بدنشون چقدره، میان یه مدت هم نزدن، بعد یه دفعه به خودشون میگن که مثلا من حالا یه دفعه حال کنم، یه دفعه حسابی نشه بشم، فلان امشب مثلا کسی نمیاد خونه، دیگه کسی کاری به کارم نداره، حالمو نمیگیره، یا هر چی دیگه، یه استفاده یه ذره که رد میشه، واقعاش اووردوز کردن با مواد یه درصدی از اعتیاد توشه، یه درصدی هم بچگی و حماقته، ندونستنه که من دارم با این چیکار میکنم، دل به دریا زدنه. بعضی وقتها وقتی مصرف کردن مواد با مثلا فرض کنین که امبین یا زنکس یا اینا توامه، بعضی وقتها استفاده میکنن یادشون میره که استفاده کردن یا چقدر استفاده کردن، بدن تو یه حالتی یاد میان میرن میخوابن چرت میزنن پا میشن، یه دفعه اینه دو ساعت پیش اونقدری که باید رو استفاده کردن یه چرت میزنن پا میشن و بعد احساس میکنن که الان مثلا استفاده کنم یا نه. اینجور مسائلی که به هم جمع میشه متاسفانه این درصد اووردوز رو بالا برده و به نظر من واقعا چیز غمگین تر از این نیست که آدم در اتاق عزیزش رو باز کنه و ببینه که فقط به خاطر مصرف یه ذره بیش از اندازه مواد مخدر این اووردوز اتفاق افتاده. و دلم میخواد یه حقیقت دیگری هم بهش اضافه بکنم. از 10 تا اووردوزی که من شاهدش بودم، 9 تا از اینها یا در خونه پدر و مادر بوده یا در مکانهایی بوده که به در مادر انتخاب کردن برای بچه ها، و یعنی بچه هایی که زیر تحت کنترل پدر مادر هستن، هنوز پدر مادر به نوعی خرج اینا رو میده، غذاشونو میده، اتاقشونو میده و تحت این پوشش هستن، امکان اووردوزشون متاسفانه خیلی بیشتره، برخلاف تصوری که خانواده ها میکنن که اقلا پیش خودمه، اقلا خودم هواشو دارم، اقلا اینجاست، میدونیم چی کار میکنه، به این مسئله کمکی نکرد. اینم خیلی باید حواسمون باشه. یه موارد دیگه ای که در کنار صحبت های شما من خیلی تجربه کردم اینه که زمانی که اون شخص میخواد بره ترک بکنه، حتی با اون افسانه ای که من حالا ترک میکنم و بعد میتونم به حالت طبیعی هر زمانی این استفاده بکنم، خب خیلی موقع ها توی این زمان ترک مشخص میشه که حالا یا قبل از اینی که اصلا استفاده بکنن ممکنه بیماری های روانی بوده یا اینی که باید حتما موارد شیمیایی مغزشون درست تنظیم نبوده و به خاطر همین اصلا بعضی موقع شاید میرفتن دنبال یک سری داروهای محرک یا آرامش بخش که بتونن خودشون رو آروم بکنن، و بعد دیگه دارن ترک میکنن و میان و بعد نگاهی میکنیم به این مسئله که شاید قبلش بوده و یا حداقل از استفاده این جریانی اتفاق افتاده و مواد شیمیایی مغز کاملا از تعادل خودش رفته. بعد وقتی که من ازشون درخواست میکنم که بریم پیش یک روان پزشکی که بتونی یک دارویی رو بخوری که حداقل موارد شیمیایی مغز شما رو دوباره تعادل بده، و اکثرا حرفشون به من اینه که من نمیخوام که به یک ماده دیگه ای اعتیاد پیدا کنم یا وصل بشم و تا آخر عمرم. بعد برای من این خیلی جالب و همیشه هم میگم شما از یک آدمی که نمیشناسی توی خیابون یه چیزی رو میگیری که به هر صورت بهش وصلی توی بدنت میکنی، بعد که من میگم بلند شو برو یه جایی که یک پزشکی با علمش داره اینو به تو میده، فارماسوتیکال کمپانی که داره اونا رو مشخص میکنه داره به تو میده، میگی من نمیخوام به این وصل بشم.
و کماکان ما این سوال مبحث رو داریم با کسانی که به قول شما تو یک افسانه ای هنوز هستن، که افسانه اینه که این برای لذت منه، من بهش اعتیاد ندارم و فقط اگه بتونم که گهگداری استفاده بکنم خب خیلی حالت عادی خواهد بود. این یکی از بزرگترین گرفتاریاییه که باز یک میگم مغز معتاد با خودش بازی در میاره و منطقی رو نمیتونه اونجا استفاده بکنه که ببینه چه چیزی برای بهبود وجود خودش در حقیقت کمک کننده است. کاملا درسته. ببینید همین کار رو میکنه. مواد مخدر متاسفانه روی این سیستم فکری آدم ها خب اثر میذاره دیگه. یه جوری این داستانی که گفتی واقعا جالبه. من یکی از واقعیت های زندگی خودم، یادم اون دورانی که اعتیاد داشتم و حالم بد بود، یه روزی از اونی که جنس میخریدم گفت نداریم، هیچی نداریم، نیستش، باید بیاد. و من اینقدر حالم بد شده بود که پاشدم رفتم خونش، گفتم تا هر وقت به دستش برسه، از اون به قول معروف کسی که اینجا ایران میگن ساقی یا اینجا دراگ دیلر یا هرچی که هست، رفتم و بعد دید من حالم خیلی بده، خدا شاهده فوجان جان دست کرد از تو جورابش یه چیزی که قرص بوده، ولی خب توی جورابش در واقع یه چیز سیاهی بود. در واقع گفت ببین اینو من دارم. حالا شما فکر می‌کنی من جوابم چی بود به این؟ نه، گفتم دو تاشو بده. اصلا نمی‌دونستم، خدا شاهده خدا نمی‌دونستم چیه، یه قرصی بود، نمی‌دونستم اصلا اندازش چیه. فقط فکر کردم اگه میتونه حال منو خوب کنه حتما دوتاشم بهتره، این اینجا باشه. بعد از یه مدتی حالا رفتم بیمارستان، مثلا صبح روز دوم بیدار شدم یه دونه کاپ کوچولو چند تا قرص توشه ورده من بده، بعد میگم اینا چیه؟ این چیه؟ اون چیه؟ بعد خودم بعدش از این پرسیدم و اونم دیگه جواب میدن همیشه خب خیلی با ادب، این اینه اینجوریه اینجوری. بعد خودم دیدم که اون ببین وابستگی یا رابطه عاشقانه است، یعنی که هر چی هست بده. شما میری سراغ مثلا ساقی دیگه امتحان که نمی کنی، نمی کشی فرمول شیمیاییش که هر چی بهت میدن دستت میاد، یه ممنون متشکرم هست میگه. اون رابطه عاشقانه ای که با اون هست و شما در بس در اختیار اون. خیلی وقتا اینجا به بچه ها گفته میشه ببین مثلا پاشو اگه حالات مثلا حالت خوب و اینا پاشو یه جلسه برو یا پاشو این کارو بکن. یه دفعه بهت میگن که امروز که روز تعطیله، امروز که ویکند، امروز که بهشون میگم ببینم روزای تعطیل جنس میگفتی تعطیله، جنس نمیزنم، فردا میرم، دوشنبه میرم، شنبه میرم. این داستان اون در بست در اختیار یه چیزی خودشون رو گذاشتن، اون به اصطلاح سرندر کردن، اون در اختیار گذاشتن خودشون، تسلیم شدن در مقابل یه چیزیه. یا شما میبینی این طرف در مورد دکتر، پزشک، متخصص اینا تسلیمی در کار نیست، هیچ میپرسن، سوال میکنن، به قول معروف میخوان ببینن که چیه، ولی از اون طرف اونجا در بست اونو میپذیرن و قبول میکنن. و متاسفانه ما این مشکل رو همیشه داریم با بچه، از اینکه سوال میکنن این چیه، چرا اونطوریه. یه مسئله که به نظر من خیلی مهمه که اشخاص بدونن اینه که کلن وقتی که مواد مخدر رو زیاد استفاده میکنن تأثیر خیلی زیادی روی کل فضای طبیعی شیمیایی مغزشون داره، یعنی اون رو تغییر خواهد داد. به خاطر همین اینی که فقط استفاده نمیکنن پس حالا به حالت طبیعی مغزم میرم، اون زمان درسته ممکنه یه سال دو سال که بگذره آروم آروم مغز برگرده سر جای خودش، ولی اغلب وقتی که درست همون لحظه داره ترک میشه و یا استفاده از بین میره این اتفاق نمیفته. در اینجا اتفاقای خیلی عجیب غریبی برای بدن اون شخص و روحیه اون شخص، رفتار اون شخص میفته تا بتونه این مسیر راه خودش رو بره جلو. حالا گروه هایی هستن مثل دموزه‌قدم، مثل خیلی از گروه های دیگه که انتخابشون اینه که بله این احتیاجی نیست که شما مثلا داروهای دیگه بخورید تا این اتفاق بیفته. یکی از تفاوت ها به نظر من این هستش که وقتی هم که AA یا NA 1950 به وجود اومد همه این سینتتیک دراغا نبودش که خیلی سریع تمام کمیستری مغز رو در حقیقت تغییر میده.
و نه اینی که آدم ها نمیتونن کولد ترکی انجام بدن و بیان و دیگه استفاده نکنن. ولی به نظر من تشخیص اینی که آیا اگر که من 2 سال 3 سال یک ماده رو استفاده کردم که کماکان تمام ساختار شیمیایی مغز رو کاملا تغییر داده، خب مشخصا من وقتی اینو میذارم کنار، مغز من هنوز با حالت طبیعی نمیتونه فانکشن بکنه و بعید نیستش که کمکی احتیاج داشته باشم از دارو درمانی و روان پزشکا تا بتونم این مغز رو تنظیم بدم و بعد اون رو بیارم پایین و بعد یواش یواش مغز من خودش بتونه این کار رو انجام بده. این تجربه شما چیه در این مسئله؟ کاملا موافقم. یعنی من اصلا خدمتون اینو بگم که برای خیلی ها، بعضی ها، یه درصدی، حالا تعدادش زیاد مهم نیست، اگر مواد، اگر قرص هایی که روان پزشک تجویز میکنه نخورن، واقعا نمیتونن پاک بمونن. همونطور که برای بعضی ها ممکنه لطمه بزنه، برای بعضی ها ممکنه درست نباشه یا براشون کار نکنه، بعضی ها هستند که حتما از اینجور مواد احتیاج دارن. ببینید امروزه ما داریم حالا راجع به وید صحبت میکنیم، اون ویدی که من زمان خودم یا جوانی من وید میکشیدم با ویدی که امروز در اختیار مردم، زمین تا آسمون فرق میکنه، بسیار بسیار قوی تره. همین خان این صحبتی که وید آزاد، وید دیگه هست، نه که خوبه، وید برای بچه 14-15-16 ساله میتونه از سم بدتر باشه. برای بعضی ها که یه ذره سیستم فکریشون خیلی محکم و سر جاش نیست، یک بار مصرف وید میتونه اثر بذاره، چه برسه به اینکه حتی هفته یک بار هم استفاده کنن. شما میبینین خیلی از جوانهایی که امروز میان برای اینکه کنار بذارن 22-23-20 چه میدونم 16-18، شما میبینین که روی بعضی از اینها وید آنچنان اثری گذاشته که یواش یواش اینها رو مثل یک بیمار اسکیزوفرنیا به شما نشون میده. یعنی اصولا از اون حالت طبیعی، از اون منطق، از اون 1-2-3-4 بیرون افتادن، وارد یه فضا و یه دنیای دیگری شدن. اینها اگر قرص های انتای سارکاتیک و یه سری قرص هایی که تجویز میشه نخورن، براشون خیلی خیلی سخته که به ریالیتی برگردن. 2 چیز باید اتفاق بیفته: یکی مواد دیگه مصرف نکنن، به خصوص مواد مخدر روانگردان، مثل حالا LSD، مثل اسید، مثل کریستال مت، مثل وید، مثل ماشروم، اینجور چیزهایی که مالی یا خیلی چیز. امروز دیگه انقدر همه چیز زیاده و حالا یه کمی از این، یه کمی از اون، یه کمی قاطی کردن و درست کردن. خب اینها جوانهایی که مغز درست ساخته نشده، شخصیت درست ریخته نشده، کسی هنوز وجود خودش رو درست پیدا نکرده، وقتی همه اینا رو کنار هم میذاری و میبینی اینجور مواد روانگردان روی اینا اثر گذاشته، اینا واقعا باید حتما یه متخصص ببینن، حتما در ادامه برنامه‌ای که میخوان مواد نزنن، ادامه اون و توأم با اون یه چیزهای، یه قرصهایی برای اینکه بهشون کمک بشه بگیرن. وگرنه شما نگاه میکنید، من اصلا دیدم بعضی ها، حالا همه ببینن اسم فوجان جان، اسم مثلا حالا شیشه یه ذره خطرناکه، اسم هروئین یه ذره خطرناکه، ولی بعضی وقتا وید به خاطر اینکه هست و اینکه به خاطر اینکه زیاده و همه فکر میکنن خیلی نرماله، من به شما خیلی با اطمینان میگم لطمه ای که وید زده به جوانهای ما، نه هروئین زده، نه شیشه زده، نه قرص زنک زده، نه هیچ کدوم، واقعا میتونه مهم باشه. و باز دوباره میگم اینکه پدر مادرها بچه های جوان دارن باهاشون حرف بزنن، باهاشون صحبت کنن، سعی کنن همه یه جنبه ها رو باهاشون در میون بذارن، نترسونن بچه ها رو که نتونن باهاشون این گفتگو رو داشته باشن، ولی میتونه گفتگو بشه، میتونه به این بچه ها گفته بشه که ببین این میتونه تو رو از واقعیت بیرون ببره، حواست باشه، و اگر اینطور شد چی کار بکنیم.
اینه که منم موافقم این چیزها باید آگاهانه باشه، این اثرات داروهای مختلف مخصوصا روی جوانها. ببینید خیلی وقتا اصولا شما فرض کن زمانی که جلسات 12 قدم اومد و اون دنیای ریکاوری دور هم جمع شدن، قدم ها رو صحبت کردن، برنامه، کمتر یه آدم 20 ساله وارد جلسات میشد، کمتر یه نوجوان، یه کسی که دبیرستان بود می اومد بشینه توی جلسه های الکلی های گمنام یا معتاد های گمنام. بیشتر این جماعت کسانی بودن که حالا اوایل مثلا از زندان اومده بودن، میدون مخصوصا معتادان گمنام و اینا سن های بالاتری بودن، مسئله جور دیگری بود. امروز ارزش 12 قدم همه به جا، همه اینها درست، کمکی که بهترین روش برای بیشترین آدم هاست، من همه اینا رو قبول دارم، ولی یه مقدار کمک حرفه‌ای ها همین وسط لازمه و اینکه دست به دست دادن حرفه‌ای ها و جماعت 12 قدم خیلی میتونه موثرتر باشه. من یادمه که شما جزوی از اون گروه بودیم با هم دیگه که یه دونه outpatient program داشتیم و برای اولین بار یه مقدار زیادی برای من خیلی باز شد از قدیم که حالا توی ریکاوری بیمارستان های ریکاوری من کار میکردم که چقدر این دموگرافیک و گروه تغییر پیدا کرده و به خاطر اینی که داروهای سینتتیک دارن استفاده میکنن و چون هم زود شروع میکنن. مگه یادتون باشه ما اغلب کسانی که موقع میامدن 18-19 سالشون بود و چون تقریبا 14 سالی که شروع کرده بودن هر چیزی که دم دستشون بودش استفاده میکردن، مغز اصلا کار نمیکرد، یعنی کاملا مثل یه زامبی فقط اینا راه میرفتن. تنها دلیلش هم این بودش که اونجا بودن که پدر مادر مجبورشون کرده بود باشن اونجا، چون اگر نمیموندن نمیدونستن چه کار دیگه باید بکنن. و این خیلی جالب بود برای من که چقدر همین که شما میفرمایید من پسی که در جوری که الکهال انانیمس یا نارکوتیک انانیمس از جایگاهی که بلند شده که هنوزم سپورت سیستم بسیار بسیار عالیه، ولی این گروهی که تازه از 14-15 سالگی دارن شروع میکنن و دیگه به 20 سالگی که میرسن و تو کالج هم حتی تازه اگه برن کالج، کالج هم که دارن میرن، مغز دیگه کاملا از کار داره میفته. این گروه یک چیزهای خیلی عمیق‌تری و درمان‌های خیلی خیلی محکم‌تری رو احتیاج دارن تا فقط گفتمانی رو که میتونن باشون داشته باشن. برنامه ما وقتش به اتمام رسید، اگر که مایل هستید عزیزان با ما در تماس بشید، مباحثی رو که دوست دارید حتما راجع به صحبت بکنیم با تارنمای من فوجان.com یا با شبکه‌های اجتماعی دکتر فوجان زینس میتونید که حتما در تماس بشید. جناب دکتر منم روی شبکه‌های اجتماعی هستم، خیلی هم خوشحال میشم که بشنوم از شما از تا هفته آینده. روز شبتون خوش.